با دوستا آمدیم و جایی که میریم، جایی که میبینید منظره زیبا را انشالله با شما به اشتراک بگذاریم. از این دره های زیبا دوستا، این دره های زیبا را که میبینید مثل دره های پغمان افغانستان است. با ما هستن هر یک قاری صاحب محمد حسین و قاری صاحب معراج الدین امیری و دوستای دیگه هم هست و دیگه دوستا هم انشالله به معرفی بگیم تا یکی ما بالا میریم. با ما باشین دوستا. از این کوگردی و از این جای دیدنی شما هم لذت امیدی خوبی؟ علیکم السلام. سلامتی؟ رسول صاحب چی حال داره؟ سلامت باشه. قاری صاحب معراج الدین میشه که درباره اینجا بی کجا هستی فعلا؟ چی تعریف توصیف کنیم دیگه؟ اولین بار است که اومدیم اینجا. اینجا کجاست؟ دارآباد میگن نمیدونم. قاری صاحب میدونه. قاری صاحب سلام. سلام علیکم. دور بخیر سلامت. قربان سلام. میشه درباره این منطقه معلومات بدی به دوستا؟ این منطقه چیز است، دارآباد است. بیشتر کیها میاد اینجا؟ اکثر مردمی توریستا میان اینجا. تفریحی است. کلا منطقه تفریحی است که مردم قابل سیل سیاحت. بسیار عالی بسیار عالی. دوستا با ما باشین و جایی که می حتما ویدیو می داشته باشین دوستا و یک جای دیدنی واقعا عالی است دوستا و این ویدیو را مکمل با شما شیر میکنیم. سلام مجدد دوستا و جایی که میبینین ما در یک از بلندترین قله های دارآباد قرار داریم و دوستا و توریست های زیادی را در اینجا ما میبینیم همراه با دوستا و جایی است که پایینی از این تهران است و از تهران بلندتر این طرف که میبینین دوستا ما در یک موقعی قرار داریم. تقریبا 1 ساعت ما پیاده روی کردیم و معلوم میشه که ما 20 دقیقه در این جایی که هستیم نیامدیم. بسیار نزدیک معلوم میشه ولی خیلی راه طولانی است دوستا و دوستایی که اینجا میبینین دوستا فعلا و ابرها گرفته شدن، نزدیک شام از دوستا داره کمی تاریک میشه و اگر فیلم ما کیفیتش پایین بود دوستا ببخشید. ما جایی که میریم و ویدیو میداشته باشیم که اصلا تاریک هم باشه و انشالله ویدیو کامل به یوتیوب میگذاریم. حتما ببینید باشید. نزدیک شام از شام در آزان بتر هر کدام از اینا اصلا موجود است خاطری از اینکه اینا بالا بروند و سقوط نکنن. از این خاطر اینا دوستا کننده باشین. بسیار یک راه طولانی است. دوستا ببینید جای قشنگی است، منظره زیبا و جای دیدنی است دوستا. گپ است گپ از قرار است که ساعت هم 5 بجه شب است. خب ما را از یکی کو بگم چی بگم نمیدونم ولی شما کجا میبرم. جنگل است دوستا و جای دیدنی است. و در همین جا هم یک کافه دیده میشه دوستا. این هم منظره زیبا از این کوه است و دوستا دیگه ما در نقطه آخری رسیدیم. از این من بالا
راه وجود داره، ما بازم نمیتونیم ادامه بدیم چون که دیر شده دوستا. فضا هم یک فضای تاریک شده رئیس و امیدوار هستم که زندگی با تو خیلی خوبه، هر وقت تو اینجا هستی همش بهاره، از به دست نازنی با هم باشی. دوستای عزیز و در نقطه صفری قرار داریم و ما هم آیسته آیسته پس دوباره برگشتیم. از این راه میریم تا به پایین دوستا. پایین نگاه کنین و منظره زیبا هست دوستان تهران.